بفرمایید. اینم آبی بهداشتی و خنک. رفتم تازه از هر چشمه برات آورده. چه نیم خوری؟ فهمیدم چه ده. خب کمابیه، شما نون باید کمتر آب بخورید. آقا ها چه ده؟ بابا اینجا آب خیلی کمه. تا فردا صبحم این زمین آب نمیخوره. بیا ببینم میگی چه؟ پس آبا تموم کردی؟ منظورم همون نصف سطح آبه بود. به نظرم این وسط ها یکی آبا گرفته باشه. راست میگی؟ بپر یه سر و گوش آب بده و بیا بینه. آقا بگمونم کار سیف‌الله باشه. از همون روزی که من رفتم خواستگاری دختر عباسقلی با مسلح افتاد. آخه یکی نیست بهش بگه سیف‌الله کی میاد خواستگاری دختر تو یاد ناخون خشک؟ چقدر حرف میزنی؟ بره و بیا زمین خوش شو. به آقا تو اینجایی؟ چی تو شو؟ آقا من تا پا قنات رفتم ولی هیچ کس از آب قنات ور نداشته بود. همش همین بود. ای بابا حالا چه خاکی تو سرمون باید بریزیم؟ میگم آقا میخوای از کارشناس بپرسیم؟ باشد چاره نیست. مهندس آقای مهندس سلام، در خدمتم. سلام به رو ماهو. کجای انگار پیدات نی؟ میگم آقای مهندس ما آب قناتمون کم شده، باید چی کار کنیم؟ کشاورزای عزیز، به نظر بنده باید قنات رو مرمت و بهسازی کنید. کانالای آب را هم باید لایروبی کنید. کار نداری آقا مهندس؟ خرد تراشی میکنی برامون؟ روی شما سنتی و قدیمیه، باید با پوشش های پلاستیکی و پلی اتیلن پوشونده بشه. آقای مهندس ما پول نداریم. پس حداقل باید مسیر انتقال آب را سیمانی کنید. اینم اضافه کنم که دولت تسهیلات میده. حالا این شد یه چیزی. با اجازه شما خواهش میکنم. میگم حال داری بریم سراغ شن و سیمان؟ بله. بزن بریم. کشاورزان عزیز، برای کاهش اثرات خشکسالی باید نسبت به لایروبی و مرمت قنوات و بهسازی کانال‌های انتقال آب و نیز پوشش انهار سنتی اقدام نمود.